آقا شما باشی 1 میلیارد پول داشته باشی، پولتو میدی برای چه ماشینی؟ از این ماشین چینیا میخری که آپشن داره ولی بعد 2 سال داغون میشه و کلا دیگه به درد نمیخوره، یا میدی پول میدی برای ماشین ایرانیا؟ شما باشی چی کار میکنی؟ حالا همینو بیار توی حوزه موبایل. اگه 10 میلیون داشته باشی میری سمت گوشی‌های شیائومی و سامسونگ یا میری سمت گوشی‌های ایرانی؟ سلام به آلفاتکیای عزیز، من امیرم. منم مجید. خیلی خوش اومدید به ویدیوی جدید خودتون. اگه جدید هستید تو کانال حتما گزینه سابسکرایب رو بزنید، این ویدیو رو لایک بکنید و توی کامنت ها بهمون انرژی بدید بریم سمت یکایی شدن، برنامه‌های خفن، ویدیوهای خفن تر و بله بخوایم با هم دیگه بتره کنیم. اینترویی که گرفتیم واسهتون رو که دیدید. بله. امروز می‌خوایم راجع به گوشی‌های ایرانی واسهتون صحبت بکنیم. یا 3-4 تا مدل از گوشی‌های ایرانی رو واسهتون معرفی بکنیم و با هم بررسیشون بکنیم، ببینیم که آیا اصلا واقعا ارزش خرید دارن. شاید بعضیاشون واقعا مشخصات خوبی داشته باشن، این همه دارن میگن گوشی‌های ایرانی بدن. امروز که شهریور 1403 هست، الان تنها گوشی که ایرانی باشه و توی بازار باشه و پرفروش باشه و یه جورایی دیگه همه بشناسنش، گوشی داریا بانده و گوشی‌های دیگه که بهتون معرفی میکنیم دیگه یه جورایی از رده خارج شدن و دیگه کمتر کسی داره. نوشه که دیگه اصلا ندارم، ولی خب شاید یکی دست دوم داشته باشه استفاده بکنه. و اصلا میخوایم ببینیم آقا این گوشی توی اون بازه قیمتی که اومده آیا مناسب بوده و اصلا کلا به چه سمت و سوی داریم کشیده میشیم. اولین گوشی از برند جی پلاس. کلا چند تا شرکت بیشتر نیستن که گوشی ایرانی تولید میکنن، یکیش همون جی پلاس، یکیش جی ال ایکس و همون داریایی که تازه اومده روی کار. اولین گوشی جی پلاس S10 که حافظه 64 با رم 4 گیگابایتی داره و یه باتری 4 گیگابایت. خیلیه 4 گیگ به نظرم واسه باتری. یه باتری 4000 میلی آمپری داره که با توجه به قیمتی که داره اوکیه، قیمتشو آخر سر بهتون میگم. یه دوربین 3 گانه داره، 3 تا دوربین داره و حسگر اثر انگشتش هم پشتشه. دوربیناش هم که 12 مگاپیکسل 2 و یه 2 دیگه است و یه لنز سلفی 8 مگاپیکسلی داره که این گوشی جک 3.5 هم میخوره، میتونید هندزفری راحت بهش بزنید و صفحه نمایشش هم یه صفحه نمایش معمولیه. پردازنده شاید واسهتون سوال بشه که چیه. اکثر گوشی‌های ایرانی رو پردازنده‌های چینی میذارن روش که مال شرکت یونیساک اسمش و یه اصلا یه عدد سری خیلی طولانی داره، نتونستم بفهمم چیه و به ذهن بسپارم که واسهتون بگم. یه UCS نمیدونم چیه که یه 10-12 اندازه کد ملی خیلی خاصه. آره. و پردازنده هاش هم چین تولید میکنه. امید ما و آدممون گرم میزنیم روی این گوشی. و اما بریم سراغ قیمتش. گوشی که الان واقعیت موجود نیست توی بازار. چرا؟ چون مال سال 2022 و اگه کسی داره یا از خیلی قبل داره که اصلا پیشنهاد خرید نمیشه و یا دست دوم دیگه پیدا بکنید. اون موقعی که موجود بود توی بازار قیمتش حول و حوش 2.5 تا 3 میلیون بود. یه گوشی کاملا و به شدت پایین رده بوده. زمان A12 این گوشی اومده. آره دیگه گوشی پایین رده ای بوده دیگه. حالا نظر ما چیه راجع به این گوشی؟ باتریش اوکی بوده توی این قیمت، حافظه و رمش هم خوب بوده با توجه به همون 2 و 3. بس همون پردازندشه دیگه، پردازنده و صفحه نمایشی که استفاده کرده که خب مجبوره دیگه از اون ور بزنه که همچین قیمتی رو بتونه ارائه بده. دقیقاً چیزی که این وسط هست، اسم دقیقش رو من بخوام براتون بزنم، گوشی یک بار مصرف. آفرین. چون ما یکی از دوستامون توی نمایندگی خود اصلی سامسونگه و گفت که ما این گوشی رو آوردیم و فروختیم. همکارم یعنی اون داشت تعریف می‌کرد. آوردیم و فروختیم. 2 تا لاین خیابون بود، این مغازهشون این ور بود، طرف گوشی رو به مشتری میفروشه، میره تا اون ور خیابون، دوباره برمیگرده این ور خیابون. دقیقاً به همین رفت و برگشت اون ور خیابون و این ور خیابون گفت که آقا این گوشی خراب شد. دقیقاً یه گوشی یک بار مصرفه. کلی آدم می اومد و گفتن آقا ما یه گوشی می‌خوایم، اینا خیلی خوب در اومده، قیمتش فلانه بیسار چی. گفتیم اگر یه استفاده معمولی داری که خیلی خیلی پایینه، یا مثلا گوشی می‌خوای برای بچه بخری، اون زمانی که شاد و نمیدونم اینجور چیزا اومده بود خیلی بورسش بالا بود و به خاطر همینم خوب فروخت. اومدیم و گفتیم آقا اگر شما یه گوشی می‌خوای که نمی‌خوای زیاد هزینه بکنی و برآورده بکنی چیزای خیلی معمولی و نیازهای روزمره‌تو، اینو برو بخر. ولی پس وردا نیای بگی آقا این گوشی خراب شد نمیدونم درستش کنین، LCDش شکست نمیدونم هیچ
قطعاتی ازش نیست. در حد اینکه مثلا یه جا گیر افتادی پیامتو بفرستی بعد گوشی خاموش شد. آره و حتی خود شرکت هم یه قاب ژله‌ای شفاف گذاشته بود روش و یه دونه گلاس هم گذاشته بود و بوش لازم خانگی اسپانسر این قسمت. و به خاطر همین کسی میومد میگه آقا قاب جی پلاس ها رو داری فلان مدلو، با کلاس هم میومد آقا اصلا اینا لوازمش نیست. نگردم نه شما نداره، خب یه هست برو ببین، خود نمایندگیش هم نداره همچین چیزی. و بعدها نمایندگی اومد و گفت که آره آقا این گوشی خیلی خوبه فلانه، اگه یاد باشه شبیه 11 پرو بود، نمیدونم مدل دقیقش چی بود، گفتن چقدر شبیه آیفون و فلان. اونایی که آیفون داشتن گفتن عجب گوشی. بعد از روی ظاهر، شکل ظاهر و اونم از روی عکس، حتی خود گوشی رو میدیدی حالت به هم میخورد. ویزیتورش اومد پیش ما گفت که آره آقا این گوشی اومده تازه، قابای رنگی سیلیکونی هم براش خود شرکت زده، راحت میتونن بیان برن تو سایت بخرن. آقا این چه مسخره بازی در آوردین. طرف 1 تومن بیشتر پول میده، هم لوازمش هست، هم خدای نکرده که خراب شد قطعاتش هست، دوباره قطعاتش هست، همین که سی پی یو دوربین همه چیزش بهتره. 4 روز دیگه خواست بفروشه میتونه بفروشه، همه امکاناتو داره. بعد بیاد مثلا اونو بخره. میگم بعضی وقتا آدم نمیتونه حتی مثلا میگم 100,000 تومان 200,000 تومان هم بیشتر هزینه بکنه، اون مال اون موقع است. و کسایی که میمدن میخریدن معمولا بذات مالی نداشتن، یا مثلا میگفت من خیرم میخوام برای یه تعداد افراد بخرم. سر همین من دارم بهش میگم گوشی یک بار مصرف. همون وقت که S10 رو معرفی کرد یه دونه X10 هم گذاشت، حالا با این فرق که آقا این هم پایین رده داره هم بالا رده. حالا فرقش چی بود پایین رده بالا رده؟ یه 32 گیگی بود و یه دونه 64 گیگی و به خاطر همین هم گفتن که آره مثلا پایین رده و بالا رده داره و همون X10 بیشتر فروخت نسبت به S10. و چیزی که بود توی این گوشی یه دوربین اصلی 13 مگاپیکسلی داشت و یه دوربین سلفی 7 مگاپیکسلی و سی پی یو به کار رفتم همون سی پی یو به کار رفته توی سری S10 بود. باتری هم که براش استفاده کرده بود 4000 میلی آمپری بود. چیز خاص دیگه ای نسبت به اون نداشت، یه مقدار قیافش فرق می‌کرد و اینا و باز هم لوازم جانبی هیچی فلان و یک بار مصرف. گوشی بعدی که امیر میخواد برام معرفی بکنه شاید اسمشو شنیده باشید، GLX و من همین الان یه چیزی یادم افتاد که براتون بگم. اولین گوشه ایرانی که زد که کلی هم تلویزیون تبلیغشو کرد و نمیدونم عنکبوت و شاهین و نمیدونم اسپایدر و چی و بتمن و اینا و خیلی هم تعریفشو میکرد، این بود که این گوشی نسبت به پولی که میدادی و تنوعی که داشت و نمیدونم سی پی یو و رم و همه اینا که بود خوب بود، ولی بازم همون برچسب یک بار مصرف و دقیق ما میذاریم روش. حالا به چه دلیل میخوام عینه بهتون ثابت بکنم. این که یکی از دوستای قدیمی من که دیگه خدا رو شکر باش الان دوست نیستم، دوستش اگه داری این ویدیو رو میبینی بیا کامنت بذار، گفت که آقا آره من میخوام یه گوشی بخرم، چی بخرم؟ گفتم آقا اون وقت مثلا سری J5 و J7 پرو اینا اگه باشه 2017 من میخوام بخرم فلان. گفتم اینو بخر. گفت نه بابا من میخوام گوشی ایرانی بخرم، حمایت از کالای ایرانی بکنم و فلان و بیسار چی و چی. گفتم اینو نخر. گفت آخه برای چی؟ گفتم آقا این گوشی به این دلیل یک بار مصرف، اون جوریه، اون نمیدونم ترنده، اون همه دارن، خواستی بفروشیش اینجوری خراب شد اونجوری، تو اینو هیچ چیشو نمیدونی. آقا خرید اینا تا 2-3 ماه عجب گوشیه، عجب دوربینی داره، عجب فلانه، عجب بیساره. یه ضربه خورد، یه ضربه خیلی کوچیک. این گوشی مشکل پیدا کرد، آنتن دهی و دوربینشو نمیدونم شارژ زود خالی میکرد، همه ایناش مشکل پیدا کرد و دیگه نتونست درستش کنه و رفت سراغ همون J5 و J7 پرو. و چیزی که من بهش گفتم اگر تو میخوای حمایت کنی از کالای ملی برو کالای ملی بخر، نه اینکه گوشی که ساخته چینه رو بیا برو بخر. ببین داریم الکی خودمونو گول میزنیم. الان مثلا چیزی که هست توی بازار اگر که آقا شرکتش توی ایران باشه، نمیدونم خودمون تولید بکنیم، سی پی یو شو نمیدونم چیشو خودمون تولید بکنیم، دانشش از خودمون باشه، خب این میشه تولید ملی. و من خودم ملیه دارم و من خودم اولین نفریم که آقا میرم حمایت میکنم، ولی نه اینکه بخوای همه چیزا رو بیاری امیر چیز بکنیم، به قول امیر بگی مونتاژ میکنی بعد میگی گوشی ایرانی صفحت و یه جا دیگه بزنه نمیشه. الان خیلی از لوازم خونگی‌ها نمیدونم خیلی از چیزا هم همینه، نمیشه. حالا بریم سراغ این گوشی که اسم باحالی داره و همون جنرال لوکس GLX شاهین 3 یه صفحه نمایش 90 هرتزی داره و حافظه و رم 128 گیگابایتی 8 گیگابایتی رم داره، بازم خوب که واقعا خوبه و دوربین 4 گانه داره، 4 تا لنز دوربین داره و دوربین سلفیش هم 2 گانه است.
بله. یعنی 6 تا لنز دوربین توی این گوشی هست که فیلم برداری 2K داره و ارزم به حضورتون قیمتش هم رو هولوش 7.5 تا 8 تومن بوده اون موقعی که توی بازار موجود بوده و پردازنده‌ای هم که استفاده کرده 8 هسته‌ای مدیاتک بوده. من نمیدونم دیگه این چه تولید ملی اصلا کاریش نداریم و دایمنسیتی گذاشته بوده روی این گوشی و بازم همون به قول مجید برچسب یک بار مصرف روش قرار میگیره. چرا؟ چون مثلا ما معروفیم به کپی کار بودن دیگه، مونتاژ خوب میکنیم اما دانش این که چیا رو کنار هم مونتاژ بکنیم ما نداریم. این میشه که با یه ضربه همه چیش نابود میشه، انگار مثلا موتور یه سره کرده باشه. دقیقاً همینه. و اما بریم سراغ آخرین گوشی، بازم مثل همیشه بریم سراغ گل سرسبد و داریا باند 5G. آره. خیلیاتون خواسته بودن آقا این گوشی رو بررسی بکن، داریا باند فلان بیسار. هم وقتی که اومد همه بلاگر رفتن عجب گوشی و فلان و بیسار و بریم نمیدونم، هم رو دعوت کرد خود شرکت داریا و نمیدونم اینجوری. اصلا شرکت داریا بخوام یه خلاصه ازش بگم کلا سامسونگ می آورد خب و یکی از بهترین گارانتی های برند سامسونگ بود و هر کسی هم می‌خرید گوشیشه و خدای نکرده مشکلی پیش می اومد براش همون سامسونگا خیلی راحت با خیلی هزینه خیلی کم بعضی وقتا رایگان براشون تعمیر می‌کرد و به نظرم خیلی شرکت خوب و با این کارش اومد یک مقدار خودشو خراب کرد. ولی خب میگم اینا یه سری سیاستاست که هیچ وقت هیچ کسی ازش سر در نمیاره. ما هم نمیخوایم بهش بپردازیم. ما وظیفمونه بیایم بگیم آقا شمایی که از جنس مایی، شمایی که مردمی عرق میریزی پولتو در میاری، چقدر پول بدی بری چی بخری، چقدر پول کمتر بدی اصلا مثلا انقدر پول داری بری اونو بخری. ما وظیفمون اینه. گوشی داریا اون وقت که اومد خیلی گوشی باحالی به نظر می اومد و حالا نمیدونم من تبلیغ اولیشو یادم نمیاد ولی الان که تبلیغاشو میبینم همه دارن هم مسخره میکنن. آره دارای قابلیت عکس برداری، دارای قابلیت فیلم برداری، دارای قابلیت نمیدونم چراغ قوه، دارای قابلیت چی. خب بابا باتری داره این گوشی. اینا همه داره. حالا نمیدونم مسخره بود یا عجیزی، من واقعا رو مخم بود و خیلی مثلا هرسم میگرفت و خندم میگرفت که یه سی پی یو مدیاتک 7050 داشت و 3 تا دوربینم داشت، یه 50 یه 2 و یه 8 و من خودم به شخص دستم گرفتم کیفیت بدی نداشت. ولی بازم میگم آیا تولید ایران هست یا نه مونتاژ خب ایران. اون کیفیتی که میگی بد نبود اونو بعد ما تو ویدیوهای قبلی هم گفتیم وقتی عکس برداری میکنین عکساتون رو بندازین توی نمایشگر دیگه کیفیتشو ببینید. خب چرا کیفیتش خوب بوده؟ ممکن که نه، درصد خیلی بالایش به خاطر صفحه نمایش امولد 120 هرتزی که گذاشته روی این گوشی و قاعدتا چیز خوبی رو بهمون نشون میده. حافظه‌ای هم که داشت این گوشی رم 8 تا حافظه 256 هنوزم که هنوز موجوده توی بازار و تایپ سی و اگر اشتباه نکنم 67 وات ساپورت بوده و میگم اینا همه روی کاغذ اوکیه و هیچ مشکلی نداره و اگر کسی دوست داشته باشه بخره ارزش خرید داره. ولی بازم من دارم میگم پول تو ریختی توی سطل آشغال. یک بار مثلا اگه پولت زیاد کرده من شماره کارتو توی دیسکریپشن میذارم شما بزنید به کار، اصلا مشکلی نداره. حالا این 67 واتی هم که گفتن آداپتورش همراهش نیست توی جعبه. نمیدونم این آداپتور ما چی باید بخریم توی بازار آزاد. البته آداپتور خودشو گفتن خودش داره و نمیدونم حالا اگه از شرکتش بخری خودش جدا بهت میده و میگم حالا نمیدونم اینا رو دقیقاً. و ما کسایی که دیدیم خریده بودن، حالا یکی از بلاگر علامت توی ذهنم گفته بود که آقا واقعا آشغاله، واقعا فلانه، واقعا بیسار، نمیدونم چیه فلان بیسار. میگم ولی برای شروع بد نیست. ولی این اوایل ویدیو بهتون گفتم که این قصه داره. قصهشو من قبلا براتون تعریف کردم، بازم یه مقدار ریز براتون تعریف میکنم که آقا قراره چی بشه. این قضیه رجیستری هیچ بی مربوط نیست به این قضیه گوشی تولید ایران و الانم جدیدن اگر شنیده باشید گوشیای نوکیا دارن میزنن و ایرانیه، همونه نوشته نوکیا فلان بیسار. من نمیدونم شرکت نوکیا نمیخواد بیاد شکایت بکنه. اصلا ما اینو بگیم بس دیگه، اینکه رابط کاربریش داریا او اس. آره رابط کاربری داریا او اس داره و رابط کاربری هم که داره میگن که شما میتونی بدون اینترنت تماس تصویری رایگان داشته باشی. خیلی خوبه. با چی و چه جوری من نمیدونم دیگه معلوم نیست اینا. ولی داریا یه گوشیه که ما هر وقت که بیاد توی دستمون میاریم و جلو دوربین با هم بررسیش میکنیم، چون گوشیه که هنوز جای بحث هست روش و اینکه یادم رفت بگیم 5G ساپورت هم هست.
امیدوارم که شرایط بهتر بشه. اینم بود از معرفی گوشی‌های ایرانی. حالا چیزایی که خوب بوده ما براتون تعریف کردیم، بیشترش روی همون جی ال ایکس ها بوده که جی ال ایکس هست میگم اولش 5 6 سال پیش بوده. زیاد ما دلمون نمیخواست بگیم، حالا چیزایی که ارزش خرید واقعا داشت. حالا یه سریا میگن نه ما فقط ایرانی و فلان و اینا، حرفایی که ما زدیم اصلا قبول ندارن. اومدیم برای اونا معرفی کردیم. آقا اگه میخوای پول بدی برو برای اینا پول بده. الانم که فقط داریا بان هست. امیدوارم که دوست داشته باشین داریا باندو و استفاده بکنین. پشتش هم یه حالت چرمیه، آره چیز داره، یه سری مدلاش فکر کنم رنگ سبزشه، چرمی خوب داره. آره. سابسکرایب این چنل، لایک این ویدیو، یادتون نره تو کامنت ها نظرتون هم راجع به این گوشیایی که معرفی کردیم حتما واسمون بنویسید ببینیم نظر شما چی بوده، انتخابتون هست یا نه. عاشقتونیم بچه‌ها، خیلی دوستتون داریم. مرسی از تک تک حمایتتون. بازم ما نیازمند بیشترین ها. خدا حافظتون. خیلی دوست داریم. خدا نگهدار.